مهم نیست ویدیو را لایک میکنین یا نه، مهم ای داستان ماست که شاید شما ای فیلم ها را دیده بیخی از عقل لوده کن جور شوید و کلیتان در دیوال زده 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 خود خودتان دیوانه کنین و از دست ترس بیخی در تشناب رفتن نتانین که بیا ببینیم ای داستان های ماخر چرا ای رقم است که شما دیوانه میشین و کلیتان در دیوال میزنین. دوستا در شروع اول داستان ما یک نفری را به نام سایل سوراخ تنگ میبینیم که امرای چشم تنگ خود رسامی یک سیب داشت، یک دم الماری شورک شورک میخره و ای را دیده کمی فکر میکنه آخر در بین الماری چی بوده میتانه و رفته میبینه که داخلش امو سیب است که این سوراخ تنگ رسمشه کشیده بود و سیب دیده بیخی گیچ میشه، میگه من خواری سیب گفته بودم از کجا پیدا شد و باز رفته زودی که در رسامی صد روپه را میکشه و رفته الماری را دوباره باز میکنه، میبینه که داخل الماری امو صد روپه است و داخل لوده کن یک چیز دیگه میآید و رفته رسم یک بندل پیسه را میکشه و باز رفته الماری را میبینه که داخلش امو بندل پیسه آمده و این بندل پیسه را دیده سوراخ تنگ میفهمه که هر چیز ما رسمش بکشم و چیزم در الماری میآید و باز داخل لوده کن فکر پتاقی زدن میآید و رفته کوشش میکنه رسم یک دختر لوچه بکشه و این فقط رسم جیجگکای دختر کشیده بود که یک دم در خانش یک پارسل میآید و بعد از پارسل گرفتن یک دم از الماری صدا آمدن میگیره و طرف رسم سایل میکنه که این فقط رسم جیجگکای دختر کشیده که از این مطلب در بین الماری هم فقط جیجگکای دختر است، نه که امرای سمبوسم باشه و امرای همه جیجگکای ما ای داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان دومی ما یک نفر به نام جاوید گویک میبینیم که همیشه بعد از نان خوردن این نفر زودی که در گوش میگرفت و فعلا هم دال زور زدن ششته بود که گوش هیچ نمی آمد که یک دم صدای را گشتن کدامی را میشنوه که را شنیده گوش می آید، وقتی که کلش خم کده می بینه یک دخترک طرف دروازه کنارا بش آمده است و ای را دیده زیاد خوش میشه و در دلش میگه بگی خود در وقت گو کدن مزه سر مزه که امروز ای دخترک در همی کنارا واسمن صندقی نزنم و لگ خوبانم و موبایل خود کشیده از کامره موبایل میخواست او طرف دیگر را ببینه که دخترک چه رقم مال است و میبینه در بیرون خو کسی نیست و فعلا جاوید گویک فکر میکنه دخترک شاید رفته باشه از اینجا، اما وقتی که بیرون برآمده میبینه کسی نیست، باز دگو کردن خود داخل کناراب میره و دوباره پایین سیل میکنه، باز بوتی کوری بلندی همو دختره میبینه و زودی که در بیرون میبره که دختر باز خود غیب کده از اینجا و جاوید کلی کناراب ها را تلاشی کردن میگیره اما کسی را پیدا کده نمیتونه و به تشویش شده پس داخل همو کناراب میره و از پایین سیل میکنه که این بار هیچ دختر مختر نیست و آیستا آیستا که بالا را میبینه که یک شیشک طرفی از این سیل داشت که امروز این شیشک جاوید گویی که آسمان صندوقی میزد و امروز همی آسمان صندوقی ما این داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان سومی ما یک دختری را به نام شمیلای خوشکمیتی میبینیم که دروازه یک خانه را تق تق میزد و این دخترک یک معلم است که در این خانه به خاطر درس دادن شاگردای نوش آمده و این زنکه پیرکی برش میگه اشتکا در اتاق بالا مستی داره، مرا خوب بیخی دیوانه کرد تو برو درسشان بده. و همی که شمیلای خوشکمیتی دروازه اتاق باز میکنه که داخل اتاق یک اشتکم نیست بجز صرف سه دانه گودیگکا و یک دمی زنکه پیرکی به گودیگکا میگه حال اشتکا به معلم نوتان صبح بخیری بگوین و شمیلای خوشکمیتی را شنیده گوش میره و میگه زده مد کت صبح بخیرید و از دست ترس گریخته از اینجا خانه خودش میره و همی که خانه میرسم میبینه تلویزیونش خود به خود روشن میشه و تلویزیون بند میکنه که باز خود به خود روشن میشه و میگه بیا ببینم چی فیلم است که یک دم امو سه دانه گودیگکا در پشت سر ششته اونا هم سعی داشت و امروی همی سه دانه گودیگکا ای داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان چهارمی ما یک زنشویه میبینیم که امروز قصد تخت میده کدن داشت و شوی از زیر سامانش در 3 ثانیه جواب میده و سید دمام میره به خاطر غسل گرفتن و زنش از جاش خسته چهره خود دا آینه دیدن میگیره که میگه ای شوی لوده کنم سیروم خود در روی مخو نپرانده و همی که صدای شوی خود مشنوه تمثیل خو کده نمیکنه در ای امید که حال شویش آمده از پش داخل میکنه و شویش میایه از پش سمبوسه از زیر زدن میگیره و یک دم صدای شرشری هوا مشنوه و ایره شنیده گوش میره، چون اگه شویش دمام است او بازی داره خیرامی کی است که مار خود داخل غاری انداخته زبانک زده است و امروی همی مار ای داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان پنجمی ما یک بچه را به نام وارث دونگایی میبینیم که به خاطر پایین رفتن بتن لیفت میزنه و در پالوش یک نفر دیگه هم استاد بود که معلوم نیست از کدام کو خرش خطا خورده اینجا آمده و همی که دروازه لیفت باز میشه وارث دونگایی داخل میره، اما این نفر دیگه همو جا به جای استاد است و وارث دونگایی بتن لیفت زده میخواست پایین بره، اما این لودکون بتن زده دوباره دروازه لیفت باز میکنه و طرف وارث سعی کرده کنیا و ریخنده کردن میگیره، اما وارث دوباره لیفت بند میکنه باز این لوده دروازه را باز میکنه، وارث دونگایی دوباره لیفت بند میکنه باز این لودکون دروازه را باز میکنه و فعلا دیگه اعصاب وارث دونگایی خراب شده بیرون میآید و فعلا شما فکر میکنین وارث دکونی از
چوب زده از دانش میکشه اما این رقم نیست که شما فکر میکنین. وارث دونگی فقط اما قدر برش میگه او کشات اگه کنت قدر میخوره خیوال تو برو و ای لوده کن خب چپ بغیرتا واری میره و وارث ده دیگه لیف رفته بطنش میزنه و وقتی که دروازه لیفت واز میشه که میبینه بازم این نفر است دمیروش که طرف یزی سعی کده کنیا واری خنده داره و امرو یمی خنده کنیا ای داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان ششمی ما یک دختر را به نام صدف ملی خور میبینیم که عکس یک سیبه گرفته است و بعد از عکس گرفتن امو سیبه گرفته چک میزنه میخوره و طرف عکس که سعی میکنه که او عکس هم فیکس کمپانی چک زدگی خودش است و ایره دیده برش بسیار عجیب معلوم میشه و زودی که در پیش سات رفته عکس سات هم میگیره و همی که عکس از کامره بیرون میبره و میبینه تایمی سات هم پیش رفته و ایره دیده در دلش میگه الو جان جان چی یک چیزه که یافتم و بعد از این رفته عکس یک گلدان هم میگیره که میبینه داخلی او عکس گلدان نیست و ایره دیده فکر میکنه که در بین 5 دقیقه ای گلدان کجا رفته میتونه و رفته کمی از دور عکس گلدان میگیره و پیش از اینکه عکس هم میدید که یک دم زنگ دروازه را کدامی پچق کده است و همی که دروازه را واز کدن رفته است بود که یک دم چشمش در عکس میخوره که کدام نفر ناشناس همراه امو گلدان زده است ایره و فعلا ای دختر ای عکس دیده دروازه را واز میکنه یا نمیکنه من خو نمیفهمم اما ای داستان ما هم همینجا ختم میشه. و در شروع داستان هفتمی ما یک دو دانه نفری بازی اشتوکار میبینیم که نو نو جوانک شده ای نفر و در بین شانمی چند دقیقه پیش جنگ داشتن که از این خاطر ای دخترک نو جوانک لالیپاپی نفریش خوش نداشت بچوشه و ای رامی زیاد کوشش میکنه که لالیپاپش بته برش اما ای دخترک کار کده از اینجا میره و بازم نفریش رفته در پالوش میشینه و میخوای ملم سلام کنه تا لالیپاپ خود بته برش اما اشتک خوشتک میباشه دیگه چی بفهمه در نفری بازی و هیچ گپش گوش نمیکنه و ای بچه یک گودیگه که سر چوکی میبینه و گرفته بر نفریش میده که خوش شوه و نفریش گودیگه که از پیشش گرفته چوندی کدن میگیره و طرف بچه میبینه که درد چوندی را بچه ایست کده است و چغزک چغزک زده رایست و دیگه هم سخت سخت چوندی کدن میگیره که بچه را بیخی از دست درد گویش میره و بعد از چند دقیقه چوندی گرفتن نفریش راضی میشه و میگه خواسته ایست ملالی پاپ تا میچوشم اما با یک شرط اول تو رفته یک امام کو و ای خرم دویده امام کدن میره و یک دم احساس درد در جانش میکنه وقتی که جانش لوچ کده میبینه که داغای چوندی است و میفهمه که داخل جانی از گودی جانش است و زودی که بیرون رفته میبینه که نفریش قیچی را گرفته داخل چشم گودی تخته داره و امرای امیر قمسانی خطرناک ما ای داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان هشتمی ما یک دختره که میبینیم که امید قدر ای خانه نو کوچ کده آمده و سامانه خود جا به جای داره و دمی بین یک عکس میبینه که داخل عکس یک نفر در کنج دیوال مثل لودکونا واره استاد است و ای عکس هم عکس امی خانه است و ای دختر عکس گرفته چارد بغل خانه را میبینه که عکس در کدام کنج خانه گرفته شده و آخر هم کنج پیدا میکنه و اول خود طرف عکس میبینه باز طرف دیوال باز طرف عکس سعی میکنه باز طرف دیوال و دفعه سوم طرف عکس سعی میکنه باز طرف دیوال که یک دم امون نفر طرفش آمده ای دختره که جا به جای دسرش سوار میکنه و امرای همی سوار کدن ای داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان نومی ما یک نوکرک میبینیم که خانه را جمع خون داره و دمی بین رئیسش میآید و برش میگه من امشب پتاکی زدم رفتستم شاید کمی دیرتر خانه بیایم به همین خاطر تو کار تخلاص کده خانه خودت برخو و فعلا نوکرک در جمع خون کردن خانه مصروف بود که چشمش در یک لاکتک میخوره و لاکتک گرفته پوشیده در پیش آینه استاد میشه و در دلکش میگه الای لاکتک کاش که از ما میبودی دمه چقدر خوبش میگه که یک دم از تشناب صدای کدام چیز میشنوه و رفته میبینه و احساس میکنه این صدا از غار دستشویی آمده است و به خاطر گوش کردن صدا گوش خود پیش غار برده میگه ای چی گفته است و صدای از اینی را مشنوه بچه ها تر والا اول سلام یه به خاندانه تکسف و یک دم از غار دست نجیبی برود برآمده از گردنش میگیره کش میکنه و امرای امی دست گرفتن نجیبی برود ای داستان ما هم ختم میشه. و در شروع داستان آخری ما یک بچه را به نام بشیر پشتکی میبینیم که طرف دفتر کارش روان بود و دمی بین یک نفر استادش میکنه و برش یک کاغذ میده و اون نفر دیگه همو جا به جای لنگایش دعوا سیخ شده میمره و از اینجا هم غیب میشه و در کاغذ نوشته بود که در بین 2 ساعت این کاغذ در یک نفر دیگه تسلیم کو اگر نه امراید بسیار یک کار بد میشه و ای را دیده کس شعر فکر میکنه و کاغذ پاره کده در دفترش میره و همکارش برش میگه به تو یک پارسل آمده و بشیر پشتکی در گپ دخترم گوش نداده فایل کاری امروزی خودم میگیره و واس کده میبینه که همو کاغذ در بینش است که نوشته است در بین 1 ساعت این کاغذ در یک نفر دیگه بده اگر نه امراید بسیار یک کار بد میشه و بشیر ای را هم نادیده میگیره و بعد از این رواق خود آواز میکنه که میبینه داخلی رواق هم همو کاغذ است که وقتش در 1/2 ساعت رسیده بود و ای را دیده فکر میکنه من خاندانی را گفته بودم ای چی شده رایست امرای معصابش خراب شده در کموت او کاغذ هم اندازه و وقتی که پس سر جاش آمده است بود که دست خود در جیبش میبره باز یک کاغذ دیگر هم میبینه که وقتش 15 دقیقه شده بود
و ای کاغذ هم پاره کده او سو میندازه و سر جایش آمده هر جای میبینه که در کدام جای دیگه ای کاغذ خونه است و دیگه کاغذ ماغذ نمیبینه در ای جای و میگه برو شکر آخر از ای کاغذ پدرنالت خو خلاص شدم و یک دم در یادش میایه او پارسل خودم خو من ندیدم و پارسل گرفته واز میکنه که میبینه باز هم او کاغذ داخل پارسل است که میگه در بین 2 دقیقه ای کاغذ در یک نفر دیگه تسلیم کو اگه نه امرایت بسیار یک کار بد میشه. دوستا فعلا امرای نفر چی کار بد میشه من نمیفهمم، اما ای داستان ما همینجا ختم میشه و اندیوالایتان و دوگانایتان تک کنید و ویدیو را لایک شیر فالو سبسکرایب حتما بزنید تا از ویدیو جدیدمان با خبر شد.